روانشناسی میگه زنان باهوش از این 8 نوع مرد دوری میکنن. یه زن باهوش لازم نیست 100 اشتباه کنه تا بفهمه با کی نباید باشه. فقط 1-2 تا علامت رو ببینه کافیه که کات کنه. تو فکر میکنی واسه یه زن باهوش چجور مردایی دافعه دارن؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. اگر تا حالا ساب و لایک و زنگوله رو نزدی، احتمالاً بعد از این ویدیو هیچ وقت هم دیگه نمیبینیم. اما اگه ساب کردی، لایک و زنگوله رو هم بزنی، بهت تبریک میگم. تو هر روز در مسیر رشد هستی. تا حالا شده توی یه رابطه باشی که همه زنگ خطرهای ذهنت روشن شده باشه ولی بازم موندی چون فکر میکردی میتونی درستش کنی؟ اتفاقا همین حس درونی چیزیه که روانشناسی هم بهش اشاره میکنه. زنایی که هوش هیجانی یا آگاهی بالاتری رو دارن خیلی وقتا خیلی زودتر از بقیه خطر رو حس میکنن قبل از اینکه چیزی خیلی جدی بشه. اونا فرق لحن و تغییرات کوچیک توی گفتار رو متوجه میشن، چیزایی که شاید بقیه رد بشن. امروز میخوام درباره 8 مدل مردی حرف بزنم که معمولاً زنای باهوش و آگاه ازشون دوری میکنن. بعضی وقتا غریزیه، بعضی وقتا هم بعد از اینکه یک درس سخت گرفتن انجام میدن. بریم سراغشون. مرد همیشه نالان. فرق زیادی هست بین کسی که گاهی دلش میگیره و درد دل میکنه با کسی که همیشه از همه چی شکایت داره. زنای باهوش خوب میدونن که غر زدن مداوم انرژی عاطفی طرف مقابل رو میکشه و پشتش معمولا ناراحتی‌های عمیق‌تریه که اون مرد اصلاً حاضر نیست روش کار کنه. طبق تحقیقات مؤسسه ملی سلامت روان، منفی نگری مداوم میتونه نشونه اضطراب یا اختلالات خلقی باشه. وقتی مردی حاضر نیست کمک بگیره یا راهی برای مدیریت شرایط پیدا کنه، زن آگاه میدونه نمیتونه تا ابد کیسه بوکس احساسی اون مرد باشه. پس قبل از اینکه خودش هم منفی نگر بشه از اون رابطه میزنه بیرون. مرد بازیگر و دغل‌باز. این مدل مردا اولش خیلی زیرپوستی شروع میکنن، حرفات رو میپیچونن، تعریفای دوتایی میکنن یا کاری میکنن که خودت رو زیر سوال ببری. یعنی یه جوری رفتار میکنن که آخرش فکر میکنی مشکل از توه، در حالی که تو هیچ کاری نکردی. چند تا نشونه که باید حواست بهشون باشه بهت میگم. بعد از یک حرف زشت میگه شوخی کردم بابا. از ترسات علیه خودت استفاده میکنه. قول میده ولی هیچ وقت عمل نمیکنه. زن خودآگاه این چیزا رو سریع میفهمه. اگر کنار یک مرد دائم داری به درستی رفتارت شک میکنی، وقتش عقب نشینی کنی. مرد کنترلگر اولش ممکنه مثل یک مرد مراقب و حامی به نظر برسه، کسی که میخواد همه چیز رو برای تو ردیف کنه، ولی خیلی زود تبدیل میشه به کسی که حتی نفس کشیدنت رو هم مدیریت میکنه. توی مشاوره خانمی میگفت توی رابطه با شوهرم بهم میگفت چی بپوشم، با کی رفت و آمد کنم و کی خونه باشم. اول فکر میکردم از سر دلسوزیه، ولی کم کم حس خفگی پیدا کردم. زنای باهوش خیلی زود میفهمن که آزادیشون داره تهدید میشه. مرد کنترلگر معمولاً پشت جمله‌هایی مثل فقط دارم کمک میکنم یا صلاح تو رو میخوام مخفی میشه، ولی رابطه واقعی یعنی احترام متقابل.
اگه این مدل رفتار رو دیدی بدون که اون مرد دنبال رابطه نیست، دنبال سلطه است. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست درک زن و مرد رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. مردی که از تعهد فراریه. حتما دیدی مردایی که با کلمه رابطه جدی که مواجه میشن سکته میکنن. ماها باهات میرن و میان ولی هنوز نمیخوان تعریف مشخصی از رابطه رو بدن. زن باهوش خوب بلده که پشت جمله هایی مثل الان وقتش نیست یا فعلا بذار همینجوری بمونه چی خوابیده. خانمی تو مشاوره میگفت منم یک بار تو همچین موقعیتی بودم. هر بار بحث آینده رو باز میکردم موضوع عوض میشد. آخرش فهمیدم کسی که جدیه با رفتارش نشون میده. اگر حس میکنی تو رابطه گیر افتادی که تهش معلوم نیست، بدون احتمال زیاد هیچ وقت هم معلوم نمیشه. مردی که همیشه قربانیه. این اون مردیه که همیشه همه چی سرش خراب میشه ولی هیچ وقت تقصیر خودش نیست. از کارش اخراج شده چون رئیسش بد بوده. پول نداره چون همه چی علیهشه. تو رابطه ها شکست خورده چون هیچ کس درکش نمیکنه. زن آگاه میدونه زندگی سخته برای همه ولی کسی که دائم دنبال مقصر بیرونی میگرده هنوز بالغ نشده. قربانی همیشه از مسئولیت فرار میکنه. هیچ وقت نمیپرسه من چی میتونم تغییر بدم، چه چیزی رو. زن باهوش هیجانی بالا از این مدل مردا فرار میکنه چون میدونه رابطه سالم یعنی هر دو نفر سهم خودشون رو قبول کنن. مرد ظاهر پرست. این مطلب رو از من داشته باش. وقتی کسی نشون داد کیه همون بار اول باورش کن. اینجور مردا دنبال برند خاص یا ژست‌های قشنگ جلوی دوربین هستن. زنای باهوش دنبال رابطه واقعی هستن. حرفای عمیق و لحظه‌های اصیل هستن. نمیخوان ابزار خودنمایی یکی دیگه باشن. مرد غیر قابل دسترس. این مردا تو شروع رابطه ممکنه باحال و سرزنده باشن ولی وقتی عمیق‌تر میشی یه دیوار محکم جلوت میبینی. خیلی دردناکه. تو دنبال ارتباط عمیق‌تری ولی اون فقط یک محبت سطحی رو ارائه میده. تحقیقات نشون داده که این رفتار میتونه از ترس طرد شدن بیاد. یه زن با انبوه مشکلات، بچه‌داری، شغل باید کسی کنارش باشه که واقعا حضور عاطفی داشته باشه، نه اینکه مدام باید حدس بزنی که تو دل مرد چی میگذره. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت مردان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. مردی که تو رو رقیب میبینه. بعضی مردا تو رابطه به جای اینکه همراهت باشن باهات رقابت میکنن. مثلا موفقیتات رو بی ارزش میکنن یا وقتی موفق میشی حسودی میکنن. وقتی یه زن باهوش و بلند پرواز داری باید بهش افتخار بکنی. بعضی مردا به جای اینکه افتخار کنن حس رقابت میگیرن. ولی رابطه باید مثل یه تیم باشه. مردی که نمیتونه خوشحالی تو رو خوشحالی خودش بدونه اصلاً برای رابطه بلند مدت مناسب نیست. زنایی که خودشون رو دوست دارن و واسه آرامش ذهنیشون
ارزش قائلن این مدل مردا رو خیلی سریع تشخیص میدن و ازشون فاصله میگیرن، نه از سردی بلکه چون دنبال رابطه سالم و حمایتگر هستن. اگر حس کردی یه چیزی درست نیست، احتمال زیاد درست نیست. از جدا شدن نترس، چون گاهی بهترین کاری که یک زن باهوش میتونه بکنه اینه که به مرد اشتباه بگه نه، تا جایی برای یک مرد درست تو زندگیش باز بشه. اگه این ویدیو برات مفید بود و یه تلنگر کوچولو به دلت زد، خوشحال میشم سابسکرایب کنی و زنگوله رو بزنی تا هر وقت ویدیوی جدید گذاشتم یادت بندازم بیای و ببینی. یک پیام قشنگم برام توی قسمت کامنت ها بذار، چون هر کلمتون برام با ارزشه و با دل میخونم و پاسخ میدم. تو این مسیر همین ارتباطای قلبیمون به همون انرژی میده. مراقب دلت باش.